خانواده فرید میگفتن آخرین بار از خونه خارج شد تا بره کوه، اما دیگه بعد از خارج شدن از خونه دیگه بر نگشت و گوشیش هم خاموش شد. با شروع تحقیقات پلیسی رازی فاش شد که حتی پدر مادر فریدون از شنیدنش متعجب شدن. درود به شما همراهای خوب کانال جنایی‌گرا. امروزم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پروندم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. عصر جمعه 27 خرداد ماه سال 1400 بود که هر کدوم از مامورای کلانتری 11 شهرستان ساوج بلاغ مشغول یک کاری بودن. در همین حین یه زن جوان به همراه برادر شوهرش و دخترش وارد اداره شدن. وقتی از این زن در مورد دلیل حضورش سوال پرسیده شد، شروع به حرف زدن کرد و معلوم شد که دلیل حضورش گم شدن همسرشه. این زن توضیحات بیشتری در مورد ماجرای ناپدید شدن همسرش داد و در این باره گفت: شوهرم فریدون اهل کوهنوردیه. هر هفته جمعه از خونه بیرون میزد و میرفت کوهنوردی. بیشتر وقتام تنهایی میرفت. معمولا هر دفعه دیگه تا بعد از ظهر برمیگشت. اما امروز که رفت دیگه برنگشت و ما همگی نگرانش شدیم. از طرفی هم هرچی بهش زنگ زدیم گوشیش نمیگیره و میترسیم که یه اتفاق بد براش افتاده باشه. بچه‌هام دارن بهونه پدرشون رو میگیرن و خیلی ترسیدن. همسرم همیشه به کوههای اطراف زیاران محدوده آبیک میرفت. میترسم اونجا یه اتفاق بدی براش رخ داده باشه که نتونسته باشه برگرده خونه. میخواستیم خودمون بریم دنبالش بگردیم و پیگیری کنیم، اما با خودمون گفتیم پلیس هم در جریان بذاریم. لطفاً هر کاری از دستتون برمیاد انجام بدین که همسرم سریعتر پیدا بشه. در ادامه برادر فریدون هم توضیحاتی داد و گفت وقتی زن برادرم زنگ زد و گفت فریدون برنگشته خونه، منم متعجب و نگران شدم، چون سابقه نداشته که فریدون ما رو بیخبر بذاره. اگه قرار بود نیاد خونه حتما یه جوری بهمون اطلاع میداد. بعد از اینکه بارها به خودش زنگ زدم احتمال دادم که با دوستاش رفته باشه کوهنوردی. برای همین از اونام سراغشو گرفتم، ولی همه گفتن که ازش بیخبرن و دلهوره ما بیشتر شد. چون تنهایی رفته ممکنه یه اتفاق بد براش افتاده باشه. به خاطر همینم اومدیم اینجا. لطفاً زودتر پیگیری کنین و برادرم رو پیدا کنین. ما فعلا به بقیه خانواده‌مون چیزی نگفتیم که نگران نشن. امیدوارم تا قبل از فهمیدن بقیه پیداش بشه. در ادامه خانواده اطلاعات شخصی و ظاهری مرد گم شده رو در اختیار مامورا قرار دادن و تقاضا کردن که اگه خبری شد زودتر بهشون اطلاع بدن تا از نگرانی در بیان. پس با اعلام شکایت و ثبت اظهارات یه پرونده مفقودی تشکیل شد و تحقیق و جستجو برای پیدا کردن فریدون شروع شد. توی اولین مرحله تحقیقات تیمی از کارآگاهی جنایی ساوج بلاغ راهی منطقه زیاران شدن و مشغول تحقیق و جستجو برای پیدا کردن فریدون شدن. کارآگاه‌ها به چند گروه تقسیم شده بودن و هر کدوم یه قسمتی رو میگشتن. چند تا فرضیه مختلف برای سرنوشت این مرد مطرح شده بود. چند ساعت بررسی و جستجو ادامه داشت و همه اون منطقه به خوبی بررسی شد تا اینکه بالاخره موفق شدن فریدون 42 ساله رو پشت یه تپه پیدا کنن. این مرد از دنیا رفته بود، اما دلیلش مشخص نبود چون هیچ آثاری روش وجود نداشت. به نظر می اومد فریدون به قتل رسیده باشه. بلافاصله مامورای خبر رو به گوش بازپرس جنایی هم رسوندن تا خودشو برسون و به این مسئله به صورت تخصصی تر رسیدگی بشه. علاوه بر این با کارشناسای پزشکی قانونی هم هماهنگ کردن که سر صحنه حاضر باشن. مامورا در حال بررسی مقدماتی بودن که چند دقیقه بعد بازپرس جنایی و تیم جنایی و کارشناسای پزشکی قانونی هم توی صحنه جرم حاضر شدن. بازپرس صحنه رو به دقت بررسی کرد. در نهایت نظر بازپرس هم همین بود که مرد میانسال در اثر اتفاقات طبیعی از دنیا نرفته، بلکه قربانی یه جنایت شده. برای اطمینان از این موضوع در ادامه کارشناسای پزشکی قانونی هم مشغول بررسی شدن. با تست و آزمایشاتی که انجام دادن مشخص شد حدسشون درست بوده و این مرد بر اثر فشار به سیستم تنفسیش جونش رو از دست داده. همچنین اعلام کردن حدود 2 روز از زمان این حادثه هم میگذره. این در حالی بود که همسر این مرد موقع گزارش گم شدنش گفته بود که همایون روز جمعه صبح خونه زده بیرون.
همه اطلاعاتی که به دست اومد توی پرونده به ثبت رسید. چند تا از افراد محلی که جمعیت زیاد نیروهای انتظامی رو دیدن کنجکاو شدن که ببینن قضیه از چه قرار. رفتن پیششون و وقتی فهمیدن چه اتفاقی پیش اومده متعجب و وحشت زده شدن. کاراگاه هم از فرصت استفاده کردن و ازشون تحقیق کردن تا شاید چیزی دیده باشن یا اطلاعات به درد بخوری ارائه بدن. اما هیچ سر نخی به دست نیاوردن. در ادامه بعد از اینکه تحقیقات میدانی تموم شد همه چی به دقت چک شد. لازم بود که زودتر به پزشکی قانونی منتقل بشه تا بررسی‌های دقیق‌تری انجام بشه. پس دستور انتقالش صادر شد و همه نیروها از این محل رفتن. در ادامه خبر تلخ اتفاقی که برای فریدون افتاده بود به خانوادش داده شد. علاوه بر ناراحتی به خاطر از دست دادن فریدون، وقتی فهمیدن به صورت طبیعی از دنیا نرفته متعجب و کنجکاو شدن. سوالات و ابهامات زیادی ذهن بازپرس به خودش مشغول کرده بود. دنبال این بود که بفهمه کی با فریدون مشکل و اختلاف داشته. پس به کاراگاه دستور داد در این باره تحقیق کنه. هرچند که برای به دست اومدن جواب خیلی از سوالا لازم بود که از خانواده مقتول بازجویی بشه. اما از اونجایی که اعضای خانواده این مرد شرایط روحی خوبی نداشتن، این کار رو به بعد موکول کردن و روند تحقیقات رو به روش‌های دیگه پیش بردن. توی تحقیقاتی که کارآگاه از نزدیکای مقتول انجام دادن معلوم شد که فریدون کارمنده یک کارخونه بود و وضع مالی خوبی داشته. اما موقعی که از همسایه‌هاش تحقیق شد متوجه یه موضوع مشکوک شدن. کارآگاه متوجه شدن که فریدون و همسرش از مدت‌ها قبل با هم اختلاف و مشکل داشتن و شاهد دعوا و درگیری این زوج بودن. چند تا از همسایه‌های نزدیک این خانواده گفتن که بارها صدای مشاجره فریدون و همسرش رو شنیدن. از طرف دیگه هیچ کس شاهد بیرون رفتن فریدون از خونه نبود. اما یکی از همسایه‌ها دیده بود که آخرین بار همسرش سوار ماشین شد و از خونه زده بیرون. با به دست اومدن این اطلاعات اولین مظنون این پرونده همسر مقتول بود. برای همین دیگه وقتش بود که از این زن به اسم مهشید تحقیق بشه. این زن که سعی میکرد از اتفاقی که برای همسرش افتاده ابراز نگرانی کنه، در جواب سوالاتی که در مورد روابط خودش و همسرش ازش پرسیده شد گفت: من و همسرم هیچ مشکل و اختلافی با هم نداشتیم. دعوا بین همه زن و شوهرها هست. ما هم از این قاعده مستثنا نبودیم. اختلافات ما اونقدرام جدی نبوده و مدام با هم دعوا نمی‌کردیم. این زن در ادامه حرفاش گفت: من نمیدونم همسرم با کی مشکل و اختلاف داشته. خودمونم از این اتفاق شوکه شدیم. تا جایی که من میدونم فریدون با هیچ کس اختلاف و مشکلی نداشت. واقعا نمیدونم کی همسرم رو به قتل رسونده. عقلم اصلا به جای قتل نمیده. خیلی از این بابت ناراحتم و نگران آینده بچه‌هام، چون از زمانی که فهمیدم پدرشون چه بلایی سرش اومده حال و روز خوشی ندارن و روحیشون داغون شده. هرچند که این زن خودشو بیخبر از ماجرا نشون میداد، اما حرفاش برای مسئولین این پرونده خیلی قابل باور نبود. به نظر می اومد داره یه چیزایی رو مخفی میکنه و حقیقت رو نمیگه. در همین حین که تحقیقات درباره این جنایت در حال انجام بود، کارشناسای پزشکی قانونی اعلام کردند که نتیجه تحقیقات نهایی رو به دست آوردن. مشخص شد فریدون روز پنجشنبه به قتل رسیده بوده. بعدش هم به کوه انتقالش داده بودن. این در حالی بود که همسرش گفته بود که فریدون روز جمعه رفته بوده کوهنوردی و بعد اون دیگه برنگشته. پس دوباره انگشت اتهام به طرف مهشید گرفته شد. دیگه شکی وجود نداشت که همه اظهاراتش دروغ بوده. به همین دلایل دستور داده شد که این زن دستگیر بشه و برای بازجویی تخصصی به اداره آگاهی منتقل بشه. یه مأمور خانم و چند تا مأمور دیگه عازم خونه مقتول شدن و همسرش رو دستگیر کردن. مهشید ترسیده بود از این که میخواستن دستگیرش کنن، شاکی بود. همش میپرسید مگه من چیکار کردم؟ با این حال به اداره آگاهی منتقل شد. وقتی مهشید برای اعتراف نشست روبروی بازپرس، ازش خواسته شد حقیقت رو بیان کنه و بدون تفره و انکار حقیقت رو بگه. مهشید که رنگ و روش باخته بود، اولش اظهار بی‌اطلاعی کرد و سعی داشت خودش بیگناه نشون بده و در این باره گفت: مهشید که رنگ و روش باخته بود، اولش اظهار بی‌اطلاعی کرد و سعی داشت خودش بیگناه نشون بده و در این باره گفت: من که قبلا هم گفتم هیچ کاری نکردم و اما ماجرای قتل همسرم بی اطلاع، هیچ دلیلی وجود نداشت که بخوام همسرم رو به قتل برسونم. اختلاف من و فریدون جوری نبود که من بخوام این بلا رو سرش بیارم. سوء تفاهم شد و دارین اشتباه فکر میکنید.
وقتی بازپرس فهمید این زن تصمیم نداره حقیقت رو به زبون بیاره، مدارک و شواهدی که بر علیهش وجود داشت و بهش نشون داد. با این کار بهش فهموند که تحقیقات تکمیل شده و اطلاعات و مدارک کافی که نشون دهنده قاتل بودنش وجود داره و دیگه راهی براش نمونده. مهشید که حالا در مقابل مستندات قرار گرفته بود، مضطرب و نگران‌تر از قبل شده بود و ترس از چشماش موج می‌زد. بازپرس با توجه به تجربه‌های مشابهی که داشت متوجه شده بود این پرونده دیگه حل شده است. یه لیوان آب به این زن داد و ازش خواست که آروم باشه و بعد توضیح بده چی شده و همه ماجرا رو از اول تا آخر براش تعریف کنه. مهشید بالاخره به حرف اومد و به قتل همسرش با همدستی دخترش ملیکا اعتراف کرد. این زن در ادامه اعترافاتش توضیحات بیشتری در مورد کاری که کرده بودن داد و گفت همش تقصیر همسرم بود که باعث شد من دست به این کار بزنم و این نقشه رو بکشم. فریدون آدم خسیسی بود. با اینکه وضع مالی خوبی داشت، دلش نمی اومد خرج کنه و زندگی رو برای من و 3 تا بچه‌ام سخت کرده بود. حسرت‌های زیادی توی دل من و بچه‌ام مونده بود. همش هم به خاطر خساست‌های فرید بود. اگه این رفتارهای زشت رو نشون نمیداد، الان زنده بود. این زن در ادامه حرفاش گفت وقتی به همسرم میگفتیم به یه چیزی نیاز داریم 1000 جور حساب کتاب میکرد. آخرش هم یا میگفت گرونه یا میگفت ضروری نیست که بخرین و یه جوری پشیمونمون میکرد. بعضی وقتا هم یه دعوای مفصل راه مینداخت و آرامش از من و بچه‌ام گرفته بود. ما هم دوست داشتیم مثل بقیه زندگی کنیم و هر چی که دوست داریم و بخریم، اما همسرم اجازه همچین کاری بهمون نمیداد. هرچی هم بهش میگفتیم انقدر حرص پول نخور و زندگی و به خودت و بقیه سخت نکن، گوشش بدهکار نبود و به این رفتاراش ادامه میداد. از این رفتاراش خیلی خسته شده بودم. بحث‌های همیشگیمون باعث شده بود که هیچ انگیزه و شوق و ذوقی برای ادامه زندگی نداشته باشم. از طرفی هم قبول نمی‌کرد که طلاق بگیریم و زندگی رو برام سخت کرده بود. دخترم ملیکام همیشه از این وضعیت شکایت میکرد. مدام خودشو با بقیه دوستاش مقایسه میکرد. هر دفعه هم سر همین رفتارا ذوق بچه‌ام از بین میرفت. بهشون حق میدم که دیدگاه بدی نسبت به پدرشون پیدا کرده باشن. ملیکا خیلی با من راحت بود و با هم همیشه درد و دل میکرد. دخترم به خاطر رفتارهای بد پدرش آسیب روحی دیده بود و نمیدونستم چی کارش باید بکنم. همه این رفتارها و اتفاقا باعث شد که من و دخترم این نقشه رو طراحی کنیم. با خودمون میگفتیم اگه همسرم از دنیا بره همه پول و اموالش در اختیار ما قرار میگیره و میتونیم هر جوری که دلمون خواست خرج کنیم و هیچ کس بهمون گیر نده. خیلی فکر کردیم که چه نقشه‌ای بکشیم که هیچ کس متوجه نشه، تا اینکه به ذهنم رسید قضیه کوهنوردی رفتن فریدون رو پیش بکشم. با خودم میگفتم با تعریف کردن این سناریوهای ساختگی هیچ کس به ما مشکوک نمیشه و میتونیم راحت تر به هدفمون برسیم. تنها راهی که فکر میکردم برامون مونده همین بود. با هم دیگه نقشه‌ای که کشیده بودیم و چند بار مرور کردیم. متهم در ادامه به روز حادثه و نحوه اجرای نقشه با همکاری دخترش اشاره کرد و در این باره گفت شب پنجشنبه بود. بعد از اینکه همسرم از سر کار اومد خونه یه لیوان آب طالبی بهش دادیم و خوابید. بقیه بچه‌هام خوابیده بودن. فقط من و ملیکا بیدار موندیم و حسابی هم مضطرب بودیم. توی سکوت شب نقشه‌ای که چند وقت بود ریخته بودیم و با یه طناب عملی کردیم. بعد از اینکه کارش هم تموم شد باید از دستش خلاص می‌شدیم. قبل از اینکه هوا روشن بشه گذاشتیمش توی صندوق عقب ماشین پژو پارس خودش و بعد به سمت زیاران رفتیم و یه جای خلوت رهاش کردیم. فردای اون روز قسمت دوم نقشه رو عملی کردیم. به برادر همسرم زنگ زدم و با نگرانی بهش گفتم که فریدون از کوه برنگشته. بعد اومدیم کلانتری و وانمود کردم که همسرم واقعا ناپدید شده. اما در نهایت دستگیر شدیم و همه چی لو رفت. میدونم که کارم اشتباه بوده، اما چاره دیگه ای نداشتم. من نمیخواستم آینده بچه‌هام به خاطر خساست‌های فریدون خراب بشه. اگه رفتارش درست بود و انقدر ما رو تحت فشار قرار نمیداد هیچ کدوم از این اتفاقا رخ نمیداد و اونم الان زنده بود. مهشید در آخر اعترافاتش گفت من از کاری که کردم خیلی پشیمونم و عذاب وجدان دارم، اما الان هیچ نگرانی بر خودم ندارم. تنها نگرانیم بچه‌هامن. همش با خودم میگم چه بلایی سرشون میاد و چه سرنوشتی در انتظارشون. کاش فریدون انقدر ما رو اذیت نمی‌کرد و با کاراش باعث نمی‌شد که من نقشه این کارو طراحی کنم و مثل بقیه خانواده‌ها درگیر زندگی خودمون بودیم، نه اینکه درگیر زندان و مجازات باشیم. از طرفی هم نگران سرنوشت ملیکامون نمیدونم چه مجازاتی در انتظارشه.
بعد از اینکه این زن به جنایتی که مرتکب شده بود اعتراف کرد، دخترش هم که توی این اتفاق نقش داشت دستگیر شد. با اینکه خیلی ترسیده بود، حرفای مادرش رو تایید کرد و توی بازجویی‌ها گفت به خاطر رفتارهای پدرم همه عشق و علاقه‌ام نسبت بهش از دست داده بودم. چون با خسیس بازیاش نمیذاشت هیچ لذتی از این زندگی ببریم. من از بچگی این رفتارها رو تحمل کرده بودم و کینه خیلی چیزا توی دلم مونده. نمیخواستم خواهر برادرم هم این چیزایی که من تجربه کردم و تجربه کنه. به خاطر همینم همیشه از پدرم شاکی بودم و با مادرم در این رابطه درد و دل می‌کردم تا اینکه مادرم این نقشه رو کشید. منم که دل خوشی ازش نداشتم و از این مدل زندگی خسته شده بودم باهاش همکاری کردم. این دختر جوان در ادامه گفت من وقتایی که می‌خواستم یه چیزی بخرم یا با دوستان برم بیرون باید از پدرم اول اجازه می‌گرفتم. اگه بهم پول میداد میتونستم برم بیرون. حتی دوستام هم فهمیده بودن که پدرم خسیس و دلش نمیاد پول خرج کنه. به خاطر همین همیشه منو مسخره می‌کردن. بارها میخواستم با این قضیه کنار بیام، اما مسئله این نبود که بشه به راحتی باش کنار اومد. در نهایت تصمیم گرفتم برای حل این مشکلات با همکاری مادرم کارشو تموم کنم. من اصلا فکرشو نمیکردم کسی متوجه بشه این اتفاق کار ما بوده. فقط فکر این بودم که میتونیم زندگی آزادانه‌ای داشته باشیم و با پول و ارث پدرم هر جوری که دوست داریم زندگی کنیم. اما الان خیلی از کارم پشیمونم و میترسم. من نمیخوام بیفتم زندان. مثلا میخواستیم با این کار یه زندگی خوب داشته باشیم، اما الان همه زندگیمون تباه شد. بعد از اینکه دختر مقتولم به همکاری با مادرش اعتراف کرد، به زندان منتقل شد. در ادامه به خانواده فریدون خبر داده شد که عاملین قتل فریدون پیدا شدن. اعضای خانواده مقتول کنجکاو بودن که بفهمن کی این کارو کرده. وقتی میفهمیدن همسر و دختر خودش این جنایت رو انجام دادن، شوکه میشدن و باورش براشون سخت بود. این خبر خیلی زود همه جا پیچید. همه فامیل دوست آشنا که فهمیدن مهشید و ملیکا این کارو با فریدون کردن، متعجب و وحشت زده شدن. از طرف دیگه خانواده فریدون به خاطر این اتفاق به شدت از این مادر و دختر ناراحت و عصبانی بودن. به نظر نمی اومد والدین فریدون از عاملین قتل پسرشون بگذرن و راضی به بخشش بشه. مادر فریدون که به خاطر این جنایت از عروس و نوش متنفر شده بود در این باره گفت پسر من هر چقدر تلاش میکرد برای خانواده‌اش بود و خوبیشون رو میخواست. همش میگفت میخوام این مال و اموال برای بچه‌هام بذارم و در آینده هیچ مشکل مالی نداشته باشه. اصلا فکرش هم نمیکردم زن و بچه‌اش این نقشه رو براش بکشن. حیف تلاشایی که پسرم برای خانواده‌اش کرد. وقتی فهمیدیم فریدون به قتل رسیده شوکه شده بودیم و باورمون نمیشد که یکی باهاش خصومت داشته باشه که این نقشه رو براش کشیده باشه. اما شوک واقعی زمانی بهم وارد شد که فهمیدم همسر و دختر خودش این بلا رو سرش آوردن. پس منم از گناهشون نمیگذرم و باید به صورت قانونی مجازات بشن. در ادامه رسیدگی به این پرونده، مهشید و ملیکا به خونه‌شون منتقل شدن تا صحنه جنایتی که رقم زده بودن رو بازسازی کنن. به این ترتیب با چهره‌های پریشون و پشیمون وارد خونه شدن و رو به دوربین قضایی و در حضور مسئولین رسیدگی به این پرونده و کارشناسای پزشکی قانونی توضیح دادن که چی کار کردن تا مشخص بشه قاتل اصلی فریدون کدومشون بوده. در حین بازسازی صحنه جرم سوالاتی ازشون پرسیده شد تا همه معماهای پنهان به جواب برسه. پس در آخر همه اظهارات جدیدشون و جزئیات تازه‌ای که مطرح کرده بودن به ثبت رسید و دوباره به زندان منتقل شدن تا بقیه مراحل رسیدگی به پروندهشون طی بشه. حالا این مادر و دختر که به خاطر رسیدن به پول و ارثیه این جنایت مرتکب شده بودن، چیزی جز استرس و ترس و مجازات نصیبشون نشده بود و روزای سختی رو داشتن سپری میکرد. مهشید از کاری که کرده بود خیلی پشیمون بود، اما پشیمونی هیچ سودی نداشت. ملیکا و مهشید باید پشت میله های زندان میموندن تا پروندهشون کامل بشه و جلسه دادگاه برای رسیدگی به جنایتشون و تعیین تکلیفشون برگزار بشه. اما با توجه به جنایت هولناکی که انجام داده بودن و عصبانیت مادر فریدون، مجازات سنگینی در انتظارشون بود و باید خودشون رو برای روزهای سختی که در انتظارشون بود آماده میکردن. در نهایت جلسه دادگاه برگزار شد و با توجه به مدارک و شواهد موجود مهشید به قصاص محکوم شد. دخترش هم به خاطر همکاری با مادرش به 21 سال زندان محکوم شد. این حکم توی دیوان عالی کشورم مهر تایید خورد و آماده اجرا شد. در نهایت اواخر سال 1403 با رضایت ندادن اولیای دم حکم مهشید اجرا شد. ملیکام در حال حاضر توی زندان و داره دوران محکومیتش رو میگذرونه.
ممنون که تا آخر این پرونده هم همراهمون بودید. اگه برای بار اوله که ویدیوهای ما رو میبینید ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده های جدید ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی یه پرونده جدید با ما همراه باشین و مواظب خودتون باشین.